با فرارسیدن فصل سرما، شهروندان پایتخت از افزایش قیمت چوب، زغال و زغال سنگ در بازارها شکایت دارند. بسیار افزایش یافته زغال و چوب هم بسیار افزایش یافته. مردم کاربار نیست. یک گوی زغال 1500 1200 1900. این شهروندان با ابراز نگرانی از این وضعیت میگویند حکومت در تعیین قیمتها دخالت نمی کند و فروشنده ها هرچه دلشان خواست مواد را به فروش می رسانند. زغال بسیار قیمت است. یگانه از حکومت مرکزی چی داریم که اینمی گمرکات و سرسا بسیار زیاد بالا رفته است، کرا بالا رفته است. مردم توانایی نداره که دی فصل سرما و می زغال بخره. از دولت خواهشمند هستیم که یک ذره فشار برسانیم تاجرها که یک ذره زغال چوب ارزان شود. شماری از فروشندگان چوب و زغال در کابل دلیل بلند بودن بهای چوب را بند بودن راههای مواصلاتی و نبود بازار مناسب فروش و بی‌توجهی حکومت می‌دانند. در موترهای کلان چوب میاد، حال بدر و موترهای کلان ها نمیمونه ترازو که بیای مستقیم. باز یک دفعه می سنگ نوشته تا میشه، از اونجا دیگه دفعه دیگه موتر می کرا بالا رفته. طالب پارچه میکنه در چشمه شیر، موتر 20000 پارچه میکنه دیگه. قیمتا بخیر اوجش رسیده. امی زغالای وطنی که هست اینمی هم از پاکستان میاد. امی چوب ما شما هم که هست همی هم از پاکستان میاد. اینمی زغال بلوط که هست همی هم از پاکستان میاد. در وطن ما شما جور نمیشه. اونجا که یک دفعه پاکستان کرا را بند میکنه با زغالا خیلی نرخش بالا میره. در همین حال مسئولان در وزارت صنعت و تجارت بلند رفتن بهای مواد سوختی در فصل سرما را امر عادی می‌دانند. با سرد شدن هوا و رسیدن فصل زمستان مطمئناً هموطنان ما به سمت خرید مواد سوختی روی میارن که خرید به صورت یکبارگی ممکن نوساناتی در قیمت ایجاد بکنه که نوسانات برگرفته از کمبود مواد سوختی نخواهد بود، بلکه بر اثر فشار یکبارگی یا روی آوردن یکبارگی هموطنان ما به خاطر خرید مواد سوختی است. اما سوال اینجاست که چرا حکومت در بازارهای کشور مداخله نمی کند؟ خود دولت به خاطر تامین رقابت سالم در بازارها وارد عمل شود، خودش آن در کالاها را وارد بسازد و خصوص که فصل زمستان است مواد سوختی. این در حالی است که همه ساله با نزدیک شدن فصل سرما در کشور موادهای سوختی و نفتی در بازارهای کشور افزایش پیدا می کند.